دوستایی که در چینل نواسه چینل سابسکرایب کرد. دوستای گل اموتی که خبر هستن اخلاق بهترین رزق است و ما و شما میتونیم که نو نسل خوره بهترین کارکردگی روی درویشی انجام داده اولادای خوره سنطرفی طریقی ببرن و نگفتن نه که مو کسایی که در مابین اسکول صرف مونه یا از تیچر در مابین معاشره امروز خدمات خوره انجام میتیه مو و شما میتونیم که برای اولادای خود مختلف کمپیتیشن ارنج کده و اولادای خود از سون طرفی قابلیتایش پیشرفت بدیم. نگفتنم نه که در کیبی مارل های سکول از گذشته یک سال اکتیویتیز بهترین اکتیویتیز ها گرفته شده و این دفعه یک متمتیکس کمپیتیشن گرفته بوده که مابین از اولادها از مختلف کلاس ها پارتیسیپیت کرده بود و الحمدلله اولادها تنستن که در بهترین مقابله متمتیکس کده همسنفای خود مقابله کده و برنده از جوایز شدن که نگفتنم نه مختلف کش پرایزز برای اولادها اعلان شدن و این یکی از بهترین اقدامی است که مختلف اسکول ایتر قدم بال کده و جوانا را شاگردا را سون طرف قابلیت چه تشویق میتنه و ما امی امیدمونم که در هر اسکول اگر استادا کارمونه کوشش کنن که برای اولادها مختلف سرگرمی ها بگیرن مختلف مسابقات باید گرفته شونه تا که اولادهای از ما و شما سون طرف قابلیت خود زیادتر کار کنه و شوقی خواندو ما بینچه پیدا شونه. وقتی که یک کمپیتیشن میشه کمپیتیشن شدو معنیش ای است که بین اولادها یک پوزیتیو کمپیتیشن پیدا شونه و پوزیتیو رویه پیدا شونه و ای بهترین کار است که اسکولا میتونه کنه و سلام.